سلام علیکم، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم حالتون خوب باشه. میخوام داستان شفای یافته‌ای که ایشون مشهدی بودن ولی ساکن تهران بودن رو واسهتون تعریف کنم. خیلی جذابه، تا آخر همراه من باشین و داستان رو واسهتون شروع میکنم. داستان اینجوری شروع میشه که توی صحن حیاط، بعد روی تختی زیر سایه آلاچیق وسط حیاط همه جمع بودن و خاندایی به پشتی ترکمنی تکیه داده بودش و مادر بزرگ کنار سماور نشسته بودش و داشت چای میریخت. بچه‌ها هم دور باغچه دنبال هم می‌دویدن و سر صداشون حسابی زیاد بودش. زهرا یه گوشه حیاط یه اجاق به پا کرده بود و داشت آش نظمی می‌پخت. هر از گاهی هم به بچه‌ها یه نهیبی می‌زد: هی بچه‌ها مواظب باشید نسوزین. فاطمه هم در حالی که بچه کوچیکش داشت شیر میداد کنار زهرا رو صندلی نشسته بود و داشت به رضا که باغچه‌ها رو آب میداد نگاه می‌کرد. با دیدن امیر هوشنگ که فریاد زنان از اتاق بیرون میدوه، همه مات و متحیر به سمت اون خیره میشن. زهرا ناله کرد و بیهوش به زمین افتاد. فاطمه اون کوچولوشو یه گوشه میذاره و به کمک زهرا میدوه. کودکم به گریه میفته و مادر بزرگم اونو بغل میکنه، سعی میکنه آرومش کنه. رضا هم که شیلنگ آبو ول میکنه یه کنار رو سراسیمه به سمت امیر هوشنگ میدوه. خاندایی هم در حالی که یه لحظه ببخشید، خاندایی هم در حالی که از جا بلند میشه زیر لب میگه این یه معجزه است، این یه معجزه است. مادر بزرگ کودک فاطمه رو که یکم آروم میشه رو تخت میذاره و میخوابونه، در حالی که همه خوشحال بودن و اشک میریختن سر به سجده میذارن. زهرا هم همینه که به هوش میاد فاطمه رو که شانه‌اش میمونه تو آغوش میگیره و شروع میکنه به گریه. بعد میگه شنیدی دخترم پدرت حرف زد؟ اون رو پای خودش واسطاد و میگه آره مادر شنیدم. بعد نگاهش به سمت پدر میچرخونه و ادامه میده باورم نمیشه پدر تو میتونی حرف بزنی، میتونی راه بری. پدر بزرگ هوشنگ تو آغوش میگیره و صورتشو میبوسه و میگه خدا رو شکر تو شفا گرفتی. مادر بزرگ هم در حالی که آروم داشت گریه میکرده میگه میدونستم که پیش آقا جای برای ناامیدی نیست. بعد دستاش به سمت آسمون بلند میکنه و از ته دل خدا رو شکر میکنه. هوشنگ جلو میاد و جلوی مادر بزرگ زانو میزنه و دستاشو میگیره و در حال به دستاش بوسه میزنه. میگه هر چی هست از دعای خیر شماست مادر. مادر بزرگ هم پیشانی هوشنگ و بوسید و گفت وقتی همه دکترها جوابت کردن، وقتی از همه جا و همه کس ناامید شدم، رفتم حرم و اونجا که سالهای سال ما مشهدی ها میریم زیارت و تو جای ما نبودی، از امام دور بودی، به جای شما زیارت به جا آوردم و شفای تو رو از امام خواستم. میگه دلم شکست، حسابی گریه کردم و توی بغضام خوابم میگیره، بغض و گریم خوابم میگیره. امامو دیدم که به سمتم اومدن و استقبالشون از جا بلند شدن، لبخندی زدن، از من پرسن چرا امیر به دیدن ما نمیاد. گفتم امیر از مشهد رفته 10 سال که مقیم تهران شده. گفتن بگو بیاد. گفتم مریض آقا جان. دکترها جوابش کردن. آقام نگاه مهربونی به من انداخت و دوباره تاکید کردن که بهش بگو بیاد. از خواب بیدار شدم و به خانه آمدم و درباره این موضوع با هیچ کس حرفی نزدم. حقیقتش بلا فاصله به زهرا زنگ زدم و گفتم که تو رو بیارن مشهد. امیر هوشنگ هم گریه کرد و گفت چقدر بی‌وفا بودم مادر. خاندایی جلو آمد و کنار مادر بزرگ نشست و گفت حالا حرف بزن، از خودت بگو، از بلایی که سرت اومد چطور شد به این روز افتادی. امیر هوشنگ هم نگاه به پدر بزرگ انداخت و گفت همه چیز توی لحظه اتفاق افتاد. وضو گرفته بودم برم نماز بخونم، سرم گیج خورد، همه چیز تیره و تار شد و ندیدم هیچ چیز. زانوام خم خوردن و بی اختیار زمین افتادم. وقتی که به هوش اومدم تو بیمارستان بودم و صدای دکتر شنیدم که به رضا میگفت احتمال گسترش درد و از کار افتادن قوای حسی بدنش خیلی زیاده، باید تحت عمل جراحی قرار بگیره. رضا آمد جلو کنار مادر بزرگ نشست، گفت من مقدمات کارا رو فراهم کردم اما هوشنگ با عمل جراحی مخالف بود. هوشنگ خندید گفت
همیشه از عمل میترسیدم. فکر میکردم اگه اتاق عمل برم دیگه بعد که حالم بهتر شد حتما تشخیص دکترها اشتباه بوده و از این حرفا. زهرا میگه ولی تشخیص اشتباه نبود. یک هفته بعد دوباره سرگیجه و درد سراغت اومد و یه روز صبح داشتی از خواب بیدار میشدی گلوت انقدر ورم کرده بود که نفس کشیدن برات مشکل شده بود، بدنت فلج شده بود و نمیتونستی حرف بزنی. هوشنگ نگاهشو مهربانانه به سمت زهرا گرفت و گفت تو خیلی زحمت کشید زهرا. زهرا گفت تو نمیتونستی نفس بکشی، دکترها گفتن بعد گلوتو سوراخ کنیم و وگرنه با مسدود شدن کامل مجاری تنفسیت مرگ حتمیه. وقتی مادر زنگ زد و گفت خواب دیده از ما خواست تو رو بیاریم مشهد، خوشحال شدم. بالا فاصله با کمک رضا اسباب و سفر رو مهیا کردیم و جمع جور کردیم و اومدیم مشهد. امروز هم که 7 روز تو مشهدیم. خاندایی که تا این لحظه ساکت نشسته بود به حرفا گوش میکرد و اینا یه لحظه سکوت رو میشکنه. میپرسه اون نور دیدی چی بود؟ هوشنگ هم نگاهش به سمت دایی چرخوند و با تبسمی و تبسم شاد چهرهش که پر شده بود میگه نور سبزی از پنجره اتاقم تابید همه جا روشن شد. این نور سبزی رو دیدم که جلو اومد و به اطراف گلاب میپاشید. تمام فضای اتاق بوی خوش عطر گلاب پر شده بود. اون نور سبز وقتی به من رسید ایستاد و صدایش شنیدم. گفت برخیز همه نگران تو هن. گفتم نمیتونم. پیش آمد و دستمو گرفت و من از جا بلند کرد و گفت سعی کن تو میتونی. به نور خیره شدم و تلاش کردم از پس اون منبع نور چهره صاحب صدا رو ببینم، اما جز نور هیچ ندیدم. به سمت نور دویدم و که اومدم به پنجره رسیدم. تابش نور خورشید صورتم حس کردم، بوی عطر گلابم که همه جا بود. با ناباوری به خودم نگاه میکردم. عجیب بود، من رو پای خودم واسطه بودم، دست روی گلوم کشید و هیچ تورمی نداشت. حیرون شگفت زده به بیرون دویدم. فریاد شدید سر دادم. خواننده سر رو به سوی آسمان بلند کرد و گفت خدای شکر این معجزه است. صدای از اون بلند شد و هوشنگ آستیناشو بالا زد و کنار حوض نشست و وضو گرفت. هنوز بوی خوش عطر گلاب تو فضای خونه بودش و اینجوری این آقا امیر هوشنگ شفاشو از آقا علی ابن موسی رضا گرفت. بله عزیزان، هیچ وقت ناامید نشید. انشالله که همتون حاجت روا باشین. و وقتی مشهد میایین، الان من یه چیزایی رو واقعا تو این کتاب شفا یافتگان متوجه شدم. 7 روز 8 روز باشین مشهد، 8 روز، چون تمام این شفا یافتگانی که بوده همه اکثرا همون 7 8 روز بودن مشهد و روز هفتم به بعد شفاشون گرفتن. شما نگاه کنید داستان قبلی رو هم گوش کنید تو پلیلیست شفا یافتگان و هم اکثرا تو خواب بودن، یه خوابی رفتن. حالا خدا رو شکر یه شرایط فراهم اومده توی حرم که میتونید یه استراحت کوتاهی بکنید ساعت 1 تا 4 ظهر. حتما استراحت بکنید، حتما نمازات رو بخونید، توسل کنید، انشالله همتون حاجت روا باشه. پلیلیست شفا یافتگان رو ببینید، لایک کنید، سابسکرایب کنید، واسه دوستانتون بفرستید. نایب‌الوزیر همتون هستم، حرم آقا جان اون امام رضا. انشالله همتون حاجت روا باشیم. حق علی ابن موسی رضا. اللهم جل ولیک الفرج و العافیت و النصر. شفای مریضان، حاجتمندا انشالله. مشکل و کار و مسکن و ازدواج جوانامون حل بشه انشالله هر کسی هر حاجتی داره حاجت روا باشه. چقدر این داستان دلنشین و جذاب بود واقعا. انشالله جوانامون خوشبخت عاقبت بخیر بشن. فرج آقا جانمون امام الزمان هر چه سریعتر و در رکابشون باشه. ببینید، لایک کنید، سابسکرایب کنید، برای دوستانتون ارسال کنید. خیلی خوشحالم که این داستانای جذاب رو واسهتون میخونم و روایت میکنم. همه شما خوبان رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون باشه انشالله.